این ما و این هم علامت المپیک وسط موزه لوور. بالاخره سری ولاگای اروپاییمون شروع شد و اول از همه میریم سراغ ولاگ شهر پاریس که اومدیم برای دیدن جو المپیک و یکی از بازی‌های المپیک. این اولین کشوری نیست که توی این سفر اروپا اومدیم، ولی می‌خوایم سری اروپا رو با پاریس شروع کنیم چون که خواستیم تا زمانی که حال و هوای المپیک برای هممون زنده است این ولاگ رو براتون پخش کنید، بتونین ببینین تو المپیک چه خبره، کسایی که میان اینجا برای دیدن بازی‌ها چه تفریحاتی دارن، چه جو باحالی داره. در ضمن تولد این گلپسر تولد حسینه و دیگه قراره تولدش رو توی پاریس براش جشن بگیریم. آره، یکی از دلایلی که ویدیوها رو هم با ویدیوهای پاریس شروع می‌کنیم همینه و حالا بریم با هم دیگه حال و هوای المپیک و تولد منو توی پاریس ببینیم. بعدش کشورهایی که قبل از فرانسه رفتیم رو بهتون نشون میدیم و بعدش هم میریم ادامه سفر بعد از فرانسه. You have to put your phones away. What's your favorite food in Paris? خورش بدم جون. Happy birthday to you. اینقدر هوا گرمه. حسین یه جام قهرمانی مشروبش رو هم پیدا بردیم، کرد. جام شراب، جام قهرمانی المپیک. ما یه چند ساعتی تونستیم بخوابیم و کله سحر پاشدیم اومدیم فرودگاه مونیخ که بریم سمت پاریس. چیزای باحالی داره فرودگاه مونیخ، انگار از این بازارهای خیابونیه وسط فرودگاه. بالاخره رسیدیم به پاریس و این دفعه برای دیدن بازی المپیک و جو المپیک. چقدر فرودگاهش خوبه، نگاه کن. همه جا علامت‌های المپیک رو زدن. حالا داریم میریم که با قطار از فرودگاه بریم سمت هتلمون. رسیدیم به ایستگاه گق دو نور توی شمال پاریس. اینجا یه ایستگاه قطار خیلی بزرگه، معنیش هم میشه ایستگاه قطار شمال علنا. و از این ایستگاه بزرگ میتونی سوار شی بری لندن، بری خیلی شهرهای دیگه و همچنین جاهای داخلی پاریس. هتل ما هم تو همین قسمت شمالی پاریسه، واسه همین از همینجا پیاده شدیم بریم سمت هتل. اینم اولین منظره ما از شهر پاریس تو این سفر. گق دو نور. نگاه چه ایستگاهشو مجسمه کاری کردن، قشنگ شبیه معماری‌های کلاسیک فرانسوی قدیمی درست کردن. اینم از هتل ما، اسمش هست وینتج و هم هتل هم هاستل. توی این ایام المپیک قیمت یه ذره بالاتره، 3 شبش شد $500. اینجا لابی هتل، نگاه علامت المپیک زدن با همه پرچما. همین الان ما اولین مدال المپیک رو بردیم، بین خودم و حسین. منم بردم. با یه دونه اوبر اومدیم دفتر گوگل. بعد نگاه کن چه ساختمون جالبی داره و این در کهنه ولی میزنی من جواب زدم درش باز شد. وارد محوطه شدیم، ببینین
چقدر خوشگله. اینجا دوچرخه ها اینا رو میشه پارک کرد با همون رنگای گوگل و گوگولی مگولی رنگ با رنگ و اینا ساختمانای گوگله دور تا دور. ساختمون اصلیش هم اینه که ما الان میریم اینجا بج میگیریم برای من، بج ویزیتور. چه جالب ساختمونش ها، قشنگ طرح کلاسیک یه ساختمون کهنه رو برداشتن برای خودشون گوگل کردن، قشنگ تاریخی. برای اونایی که تو ولاگای دیگه ندیدین، ما هر شهری که میریم اگه آفیس گوگل داشته باشه بهش سر میزنیم، چون که من خودم گوگل کار میکنم و دسترسی دارم به گوگل های همه شهرها و خب معمولا غذای محلی میدن داخلش و مثلا تزییناتش ربط داره به اون شهر، مثل اینجا که کاملا قشنگ کلاسیک پاریسیه و خب همیشه ارزش دیدن داره. تازه این ور یه دونه پشت بوم هم داره که میتونیم بریم شهر رو ازش ببینیم. همون ورودی زدن. زیر ایفل وارد شدیم. خب از بج من بزنم. آقا نگاه کن، همینجا هم گوگل رو به شکل المپیک در آوردن، اما اقسام ورزش‌های مختلف رو گذاشتن و به شکل این المپیک درش آوردن، حلقه‌های المپیک. نفر اول دوم میتونیم بریم اونجا عکس بگیریم. من نفر اول میشم، تو نفر دوم. نظر چیه؟ المپیک فن زون هم ساختن تو خود آفیس گوگل که بتونی بری بازی‌ها رو ببینی وسط کار. اول از همه پا شدیم اومدیم مایکرو کیچن. اینجا یکی از مایکرو کیچن‌های گوگله که بهش میگن در واقع آشپزخونه کوچولو برای هر دیپارتمانی گذاشتن که کارمندا بیان راحت قهوه و چای و نوشیدنیایی که میخوان رو بردارن، به علاوه کلی اسنک‌های جور و جور. نگاه اینجا الان کلی اسنکه، همینجوری که شعار رو باز کنی برو قاقالیلیه. اینو برای تولد 25 سالگی گوگل اینجا ساختن. اینجا هم فنزون زدن برای کارمندای گوگل که در واقع به محله اکران عمومی رسمی هر ورزشی که برگزار میشه میگن فنزون و حالا توی گوگل یه نمونهش رو درست کردن که گوگلی‌ها بتونن بیان بین کارشون بازی‌ها رو به طور زنده ببینن. بعدم تازه کنارش هم کلی قاقالیلی و اسنک و نوشیدنی گذاشتن و میوه که بتونن بیان استفاده کنن و همینجوری بازی‌ها رو ببینن، بازی مورد علاقه‌شونو. این چیا داره؟ کرانچی سیدز، آب میوه. اینا خیلی خوشمزه بود. دیگه اینجا بیسکویت داره، چیپس داره و پروتئین بار داره. این ترومینس و M&M و پروتئین بار نسله. یه جای قشنگی رو درست کردن. هیچ کی مثل که طرفدار این بسکتبال نبوده. بسکتبال زنونه است. بسکتبال زنونه است. منظورت چیه؟ یعنی کسی چیز نداره؟ طرفدار دارم. من دوست داشتم برم تو استادیوم ببینم حتی، ولی خب بلیتاش نبود. ولی در کل معمولاً هنوز اینجوریه که بسکتبال مردونه رو بیشتر می‌بینن تو زنونه. ای بابا. صدای ما رو میشنوید از پاریس و گل. نه واقعا هم گل زد. چقدر جالب. قشنگ هماهنگی رو می‌بینی؟ خیلی خوش شانسم. تو خیلی خوش شانسی منو داری. اینجا محیط کار گوگله. این باکس ها یعنی که میبینید اینجا میشه رفت داخلش و میتینگ برقرار کرد. اتاق خوبی برای میتینگ. آره. نداریم. اینجا سایلنس فون باکسه. اینجا میتینگ رومای بزرگشون. کلا تو هر دفتر گوگل که بری هر جای دنیا، هر طبقه یه تم خاص داره که اسمای اتاق‌ها و طرح‌هاش هم از اون تم پیروی میکنه. مثلا الان اینجا تم جزایر استواییه و اسم تک تک میتینگ روم‌ها رو نگاه کنی، یکی سیشل، این یکی گوادلوپه که جزیره کارائیبه، لارئونیون هم که نزدیک همون سیشل و ایناست و این ماریشس، اینم باز دوباره نزدیک همون سیشله. همه جزایر استوایی. کسی توشه؟ چقدر تخت داره. اوه مای گاد. چرا ما هتل نرفتیم؟ آره چقدر خفن. 5 تا تخت داره. قسمت ریلکسیشنشون کارمندا میتونن بیان اینجا بگیرن بخوابن.
اینجا هم اتاق ماساژشه که کارمندا میتونن بیان وقت بگیرن، یه نفر ماساژور حرفه‌ای بیاد ماساژشون بده. سالی چند ساعته؟ سالی 1 ساعت میدن، یعنی میتونی به صورت 2 تا نیم ساعت یا 60 دقیقه بگیری، ولی تو حالت عادی هم قیمتش خیلی تخفیف داره. یعنی مثلا ماها میتونیم با $30 یه وعده ماساژ مثلا 1 ساعته بگیریم که اگه بیرون بخوای بگیری مثلا $70-80 دیگه تو. و به بالا. و به بالا. بیوتی روم چی؟ اینجا خوشگل مشکل میکنی؟ خوشگلاسیون. چه جالب، اینجا هم احتمالا میتونی بیای ناخوناتو درست کنی. حالا اینجا تازه کلی هم از این کاورا رو بالشیای تمیز گذاشتن اونجا که ما بتونیم بندازیم روی این بالشا و چون نتونستیم چکین بکنیم وقتی که رفتیم هتل گفتم بعد همون ساعت 3 بیان. خلاصه ما میخوایم اینجا یه چرتی بزنیم، حدودا 1-2 ساعت بخوابیم و بعد دیگه بریم ناهار بخوریم رو گوگل. آره امروز صبح به خاطر اینکه ساعت 4 صبح مجبور شدیم پاشیم بریم فرودگاه، خیلی کم خوابیدیم دیشب. حالا باید یه جوری با ترکیبی از گوگل و اینا جبرانش کنیم تا شارژ باشیم واسه المپیک پاریس. شب بخیر. از آفیس گوگل اومدیم بیرون، گفتیم قبل از اینکه بریم ناهار بخوریم این طرف یه دونه قصر معروفه که در واقع آپرا هاوس پاریسه که میریم اول اونو میبینیم بعد برمیگردیم. انقدر فرانسه ماکاروناش معروفه که نگاه چقدر با نمک این کیچیناش، کی جاسویچیش بهش ماکارون وصله. دقیقاً ماکارون و برج ایفل 2 تا چیزای اصلی فرانسه. یه دونهش 4 یورو، 3 تاش 10 تا. رسیدیم به این اپرا هاوس معروفش، ولی قبل از اینکه بریم دورشو بهتون نشون بدیم یه قدمی میزنیم توی این مال روبروش، گالریز لافایت. اینجا دیگه کلی برند داره و دیگه اروپاست دیگه، باید بریم این جاها رو هم بهتون نشون بدیم. اینجا این پاساژ یه چیزی شبیه به نوردستروم توی آمریکا و تمام برندها رو توش میتونیم ببینیم. از همینجا شروع میکنیم، برندهای اروپایی خیلی معروف از باز مثلا گرفته تا دیگه پرادا و لوی‌ویتون و همه چی اینجا داره و گوچی البته. البته که اصلا تنوعش مثل آمریکا نیست، اینجا خیلی تنوع بهتر و بیشتره. اینجا هم ورساچه. متاسفانه ما فهمیدیم که الان تو قسمت مردونه ایم، پس حالا باید بریم اون ور خیابون برای قسمت زنونه. متاسفانه میگم چرا هیچی نمیپسندم. نه هم قسمت زنونش. برق و حال و هوای اینجا فرق داره، تیفانی و چقدر داخل این شاپینگ مال قشنگه. اینجا رو خوشگل‌ترین قسمت شاپینگ مال رو دادن، اختصاص دادن به خانوما. خیلی باحاله بالکناشو. اینجا میشه حالت رسمیش داره. آره شیشه‌ای. بریم بالا. ساری. که دنبالش میگشتم اینا کیفای برند جدیدشه. اما برند کیف خودته دیگه. ایناشو دوست دارم، کوچولوهاشون خیلی خوشم میاد. چقدر گوگلیه. روژلم جای روژلم بزن. میخوای مال خودتو بده یه رنگ دیگه بگیر.
با شکلات. خوب ازش گذر کردی یا بدون اینکه گول بخوری. اومدیم طبقه بالای این مال 6 طبقه اومدیم، اول با پله برقی، بعدش 2 طبقه باید پیاده می اومدیم. عجب منظره داره. واو، کل پاریس زیر پامونه با برج ایفل. اولین چشم انداز ما از برج ایفل هم اینجا بود و پاریس رو از همین لحظه افتتاح میکنیم. اینم ساختمون اپرای معروف فرانسه و پاریس که انقدر معروفه که یکی از ساختموناییه که توی لاس وگاس شبیه سازی کردن واسه پاریس لاس وگاس، که برج ایفل هم یکی از همون چیزایی است که تو لاس وگاس گذاشتن. اسمش هم هست پالیس گارنیر. حالا دیگه احتمالاً اشتباه تلفظ کردم ولی تلاشمو کردم. اونم برج ایفل. چه راه پله باحالی داره. حالا اومدیم این پل شیشه‌ای رو از اینجا ببینیم. اوه، چه خبره؟ تازه بعد از قبل بخونی. ولی چقدر خفنه از این منظره. واو. به به، چه تک ماکارونایی. ماکارون پستاشو بزنه با قبول داری؟ آره. انواع و اقسام طعمای ماکارون، هر کدومش 2 یورو 80 سنته. حالا دوباره اومدیم بیرون. اینم لاپالیس گارنیر. دوباره بریم از بغلشون قسمتی که گنبد داره رو هم ببینیم. ما داریم برمیگردیم دیگه دفتر گوگل، بریم غذامونو بزنیم و ادامه گوگل هم بهتون نشون میدیم. این قسمت غذاخوری گوگله، همینجوری تا اون ته همینجوری قرفه است. این هم قسمت گوشته اردکشه. چه اردکی بزنیم به بدن. به میتونیم خودمون آب انار درست کنیم اینجا. به انارش خیلی هیجان انگیزه. اینجا هم قسمت میوه های تازه است. کلی انواع و اقسام نونای مختلف هم گذاشتن که بتونی برداری و حتی گرمشون کنی. اینجا انواع و اقسام پنیرا هم گذاشته، تازه سالاد بار هم داره. این برم که انواع و اقسام اسموتی گذاشته، اسموتی و تارت شیرینی. اینم بستنیاشه، چه بستنیای خوبی هم داره. میکس بستنی میکس هم داره. خدای من، هلویی، استرابری. من به کارمندای گوگل فرانسه حسودیم شد واقعا. خیلی خوبه. خیلی غذاشون خوبه. هر روز باید بیایم اینجا غذا بخوریم وگرنه از دست دادیم. توی هر دفتری هم که میری یه دونه از این کافی شاپا وجود داره. البته فقط تا 4 بازه، ولی خود کارمندا بهشون سفارش میدی برات درست میکنن. بعد اون دیگه حالا میتونی خودت بری تو آشپزخونه ها و برای خودت قهوه درست کنی. آره، اینجا خودشون براتون درست میکنن برای کارمندا با این منو. بعد ساعت 4 دیگه باید مردم و کارمندا یعنی خودشون پاشن بیان اینجا و با این ماشینای مخصوص کافی درست کنن. بالروم هم دارن. بالرومش محل برگزاری مهمونی و مراسم. اجحاف کامله ها حسین. خیلی قشنگ، سبکش پاریسی سلطنتیه. یعنی حتی اونجا عکس تاج مثلا فرانسه رو گذاشته، بعد قشنگ از این آینه‌های گنده طلایی، خیلی شیکه. آره، چه کرده گوگل اینجا، وای من. و این هم گوگل پاریس
با برج ایفل و همش با لگو درست شده. خیلی جذابه. ما رفتیم استراحت هامونو کردیم و دیگه ادامه برنامه با دوست عزیزمون وهاب که اگه دیده باشین قبلا ویدیو گرفته بودیم با وهاب استاد دانشگاه توی آمریکا که بالای 100 خورده ای کشور رو رفته. 150 60 کشور رفته. آره دیگه خیلی کارش درسته، همش داره میچرخه. آره یه مصاحبه باش کرده بودیم استاد دانشگاه سان فرانسیسکو. اگه ندیدین اونو پیشنهاد میکنم بعد از این ویدیو بشین ببینین تا بیشتر با این شخصیت جالب و علمی آشنا بشین. سفری علمی و باحال. قبلا هم باهاش سفر رفته بودم، حالا این دفعه توی المپیک پاریس قراره با هم باشیم. سلام به همگی. ما رو لایو میبینید از پاریس المپیک و میریم که اولین بازی رو ببینیم. حالا با این قهوه‌های خنک و چاییمون میزنیم به سلامتی دوست خوبمون وهاب که دیگه تو این سفر با ما هم سفر شد. عالی. بعد قبل از اینکه وهاب بیاد پیش ما رفته بود استادیوم بازی هاکی دید که دیگه اونو ما نبودیم. فردا یه بازی رو قراره با هم بریم که به زودی میبینیم. ما داشتیم مدالای طلامون رو جمع می‌کردیم. آره ما داشتیم خودمون داشتیم طلا می‌گرفتیم. ولی یه سری از بازی هاکی برامون فیلم گرفت که بتونیم به شما هم نشون بدیم. جو بازی، جو استادیوم رو توی بازی هاکی همینجا براتون میذاریم ببینید و فردا با هم دیگه میریم یه بازی دیگر رو هم بهتون نشون میدیم. بریم سراغ هاکی. ما باز دوباره برگشتیم همین اپرا هاوسه که بریم داخلش رو ببینیم چون خیلی تعریف ازش شنیدیم. چه خوشگله این. از این زاویه نیومدیم ببینیمش. آقا وایب اینجا رو نگاه کنین. یه سری پله است که همه اومدن نشستن روش، دارن خیره شدن به اون طرف خیابون. انگار سینما دارن برای خودشون بستنی میزنن و آب میوه میزنن و گپ میزنن و این منظره رو نگاه میکنن. حالا از یه دری وارد شدیم ببینیم میشه طراحی داخلیش دید یا نه. اینجا الان بوتیکشه که ما وارد شدیم. قسمت اصلیش که اون طرحهای طلایی قشنگو داره نیست فعلا. غرفه رسمی فروش خرت و پرت المپیک. حالا با یه دونه مترو پا شدیم اومدیم اطراف موزه لوور که صرفا اطرافش رو ببینیم. داخل موزه نمیریم امروز.
اینجا ورودی موزه لوور. آقا اینجا رو ببینید چقدر این خانم مدل اومده اینجا عکاسی کنه. به به، اینم هرم موزه لوور. حالا ما کوبیدیم اومدیم اینجا موزه لوور که بهتون بگیم تو این سفر قرار نیست موزه لوور رو بریم، ولی 3 سال پیش که اومدیم پاریس موزه لوور رو رفتیم، قشنگ فیلم گرفتیم، از قسمت ایرانیش هم فیلم گرفتیم که توی ولاگ جدا یکی 2 ماه دیگه بعد از یه سری دیگه از کشوری اروپایی که تو این سفر رفتیم اونو هم براتون تدوین میکنیم میذاریم و از یه سری از فیلمایی که توی این سفر فیلم گرفتیم به عنوان فیلمای تکمیلی استفاده میکنیم که یه ولاگ دیگه درست کنیم راجع به موزه لوور، قصر ورسای و داستان دزدیده شدن گوشی نیکا توی اون سفر. همه اینا رو با هم دیگه توی ولاگ جدا براتون میذاریم. حالا فعلا از تزیینات خارجی این موزه جذاب لذت ببرید و داخلش رو هم توی ولاگ دیگه به زودی میبینید. اینجا علامت المپیک رو زدن قشنگ جلوی هرم موزه لوور. بریم. اینم صف طولانی برای عکس گرفتن با این علامت المپیک. این ما و اینم علامت المپیک وسط موزه لوور. فوق‌العاده است. کلی هم یه حدود نیم ساعتی هم تو صف وایسادیم تا بهش برسیم. آره. ببینید چه جوی داره اینجا. به به. از اون دورم برج ایفل پیداست. نزدیک همون موزه لوور و مشعل المپیک رو گذاشتن اون وسط، قراره که با بالون بفرستنش هوا. اینم دروازه پشتی موزه لوور روبروی رودخونه سین. الان بر فراز رودخونه سین پاریسیم و میخوایم یه موقع وقت شد بریم از این قایقا سوار شیم که میره با سرعت مناظر مختلف پاریس از رودخونه نشون میده. این پل اسمش از پونت دز آرتس به معنی نقطه هنرها و دلیلش اینه که یه طرف پل این اینستیتوت پاریسه که یه دونه مرکز تحقیقات بیشتر مربوط به ادبیات و اینجور چیزا و قرن 18 اواخر قرن 18 ساخته شده
خیلی طرح جالبی داره و اون طرف پل موزه لووره و چون که این دوتا مرکز علم و هنر رو به هم دیگه وصل کرده به این پل میگن نقطه هنرها. براوو براوو ویوا مکزیکو arriba viva México vamos ¿De dónde son? ¿De dónde de México? La ciudad de México. Ok. ¿De dónde? Durango, México. Durango. Oh, no fui a Durango todavía, pero Más al norte. Ok, fui a México 12 veces. Ah, sí. Sí, sí. Vivo en Estados Unidos. Sí, me gusta. Me gusta mucho. این هم دروازه برندنبرگ برلین. چقدر شبیه. جام شراب، جام قهرمانی المپیک. به به. رفتیم سریع اینا رو گرفتیم اومدیم که بتونیم این بلند شدن مشعل رو با شراب ناب شیرازه کوتس د تو بخوریم. اوه خیلی هم عالی. Cheers everybody. Cheers. به به. سلامتی. دفعه بعدی المپیک بگو کجاست؟ تو لس آنجلس. بله. بغل خونمون بغل گوشمون. این دفعه ما اومدیم المپیک، دفعه بعدی المپیک میاد پیش ما. دقیقاً. این دوستامون هم که الان کنارمونن بچه ها از سوئیس زندگی میکنن و دیگه شهر زیبای ژنوا که داخل ولاگ های بعدی خواهید دید. بنده خدا حسین شرابه به نفر عقب فیلم برداری کنم. از این دوستامون که تو دوربین دوست ندارن باشن عکس بگیره. منم پشت سرش با لیوان شراب وایسادم یهو تق اومد عقب زد تو لیوان من ریخت رو لباسم. و حالا دارم با آب میوه آب شکر دارم شرابا رو پاک میکنه. و همین الان مشعل المپیک برخاست. چه باحال دقیقاً گذاشتن برج ایفل برق بزنه بعد اینو فرستادن بالا. من حدس میزدم این کارو بکنن ها. 10 چون سر ساعت برق میزنه. خب حالا حسین توضیح بده که اصلا این قضیه مشعل روشن که الان هوا کردن برای المپیک چیه؟ ببینید این از یه آتیشی میاد مشعل المپیک که 100 سال روشنه. اون آتیش کجاست؟ توی المپیای یونانه که اولین المپیک توش برگزار شده و همیشه شعله اولیه المپیک رو میرن از اونجا میارن و باهاش مشعل المپیک اون سال رو روشن میکنن. و چیزی که جالبه اینه که این مشعل از کلی شرایط مختلفی عبور کرده برای المپیک‌های مختلف. مثلا میگن
با شتر حمل شده به المپیک، با اسب حمل شده، با هواپیما حمل شده، کشتی. با کشتی و حتی تا نوک قله اورست رفته و زیر آب هم رفته. توی گریت بریر ریف استرالیا برای المپیک سیدنی بردنش زیر آب به عنوان یه حرکت نمادین و بعد آوردن باش المپیک سیدنی رو شعله زدن و کلا در طول تاریخ خیلی حرکات خلاقانه زدن برای همین حمله اون شعله از یونان به محل المپیک که مثلا هر کدومشون سعی کردن یه چیز جاودانه، یه حکایتی به جا بذارن با رسوندن این شعله به المپیک جدید. حالا کار خلاقانه‌ای که برای المپیک پاریس کردن این بود که اول مشعل رو با قایق آوردن اینجا که حالا خیلی نسبتاً عادی بود، ولی بعدش زیدان اومد مشعل رو گرفت، آورد تحویلش داد به یه دونه قهرمان جودو فرانسوی و اون اومد مشعل اصلی المپیک رو با اون مشعلی که از یونان اومده بود روشن کرد و بعد به این شکل مثل بالون رفت هوا که اولین باری بود یه همچین طرحی اجرا کردن برای مشعل المپیک. واسه همین خیلی حالت سورپرایزی و خاصی داشت واسه برای بیننده ها و این شد مشعل المپیک امسال. همچنان جو تماشاچیای این مشعل المپیک توی پاریس جمعه و همچنان مشعل المپیک در حال پرواز. دیگه با دوستامون خدافظی کردیم و داریم برمیگردیم سمت هتلمون که استراحت کنیم، ولی شب این لوور رو واقعا باید دید. همین گفتیم دوباره یه سر دیگه برای آخرین بار بیایم شب لوور فیلم بگیریم، ببینیم، بهتون نشون بدیم و دیگه بریم برای استراحت. جو باحال پاریس در میگیره این جواب ببینه. آره در ایام المپیک. حالا اومدیم این هتلمون رو تحویل گرفتیم، همین هتل وینتج گره دو نورد. ما یکی از اتاقای هتلش رو داریم اینجا، هم هتل داره هم هاستل. چقدر نقاشیش قشنگه. نه قشنگه خوبه دیگه، ولی سه شب $500 خوبه. سه شبش هم شدش $500 دقیقا. آره اینم دستشوی همه خودشو داره دیگه، اوکیه، بدی نیست. قطار 2 طبقه است. آره داریم با این قطار 2 طبقه‌مون میریم سمت استادیوم برج ایفل. اینجا ما برای حمل و نقل عمومی از این متروپس‌ها گرفتیم که برای 2 روز گرفتیمش و در واقع یه هزینه €2 میگیرن که خود کارت رو صادر کنن و بعد دیگه هزینه‌های متفاوت داره برای اینکه پس یه روزه بخوای، 2 روزه بخوای، 3 روزه یا به بالا. برای 3 روزش نفری €30 به اضافه خود کارت که €2 بود شارژ کردن، یعنی €64 دوتون با هم دادیم که 2 روز از این کارت داشته باشیم. روش هم نوشته پاریس 2024. میتونیم یادگاری ببریم خونه. داره به طور خاص قیمتش رو بردن بالا واسه این ایام که حسابی توریستا رو بدوشن. برای همینه که خیلی از کسایی که اینجا زندگی میکنن الان رفتن از شهر و شهر خالیه. برعکس مثلا روسیه و قطر که برای جام جهانی رفته بودم که خیلی مجانی کرده بودن حمل و نقل عمومیشونو، اینا اومدن قیمتش رو 2 برابر کردن دیگه. حالا ما به هر حال گرفتیم، اینم از کارت پس 2 روزه. بچه میخوام این مدال رو اهدا کنم به وهاب. آقا این مدال تقدیم به شما. ورزشکاران، دلاوران، نامآوران. اینا اینجا هم راهنمایی میکنن. هلو بونژور بونژور. راست میگی من یادم میره اینجا باید بگیم. در این حد بلدیم دیگه. آره یه مخسی هم بلده.
خب دوستان این بازی که ما داریم میریم ببینیم بازی والیبال ساحلیه و تنها بازی هست که براش بلیت گرفتیم، چون خواستیم حداقل یه بار بریم جو استادیوم و اینا رو ببینیم و بازیای مثلا کشتی و تکواندو و نمیدونم وزنه برداری و اینجور چیزا که ایرانی‌ها توش هستن همش آخر روزای المپیکه. واسه همین دیگه ما یه چیزی میخواستیم بگیریم و این بازی والیبال ساحلی چون که توی بهترین استادیومش بود. نگاه کنین دقیقاً کنار برج ایفل. آره حتی اسم استادیومش هست استادیوم برج ایفل. واسه همین ما اینو گرفتیم که حالا میریم و بهتون نشون میدیم. بیا همینجا کافه داره. بزن به کنار. بعد ما کلا بیشتر برای دیدن جو شهر تو روزهای المپیک اومدیم، مثلا کلکل طرفدارا، جمع گرد همایی طرفدارا تا اینکه خود استادیوما، ولی حالا این یه دونه رو گرفتیم که داخل استادیوم هم ببینیم. البته که دیروز هم وهاب هاکی رفت و اونم بهتون نشون دادیم که اونم خیلی جالب بود. Parlant maman, Sophie, à la chaise de l'arbitre principal. Charlie. چه باحال این استادیوم، نگاه کن. وای تمام کار از کار گذشت و وارد شدیم. مگه استادیوم از این خوش منظره تر هم میشه؟ حتی در کل که میشه ولی همچین جای یه شهر خیلی خفنه. اینجا یه دونه بوتیک رسمی داره که باز خنزل پنزلای مربوط به المپیک میفروشه با قیمتای خیلی خیلی بالا. بعدیم قهوه فروشی، فعلا یه قهوه بگیریم قبل بازی. ما هم صبحونه نخوردیم، فقط پا شدیم دویدیم اومدیم سمت استادیوم. خب این کاپا رو هم نگه می‌داریم چون روشون نوشته پاریس 2024 و ما هم یه کالکشن داریم از این لیوانا از جام جهانی و المپیک و غیره. حالا حسین میخواد آبجو هم بگیره که لیوان آبجو رو هم به کالکسیونش اضافه کنه. یکیه روش نوشته پاریس 2024. از عالیه. تمام جام جهانی ها لیوانای مختلف این مدلی و لیوانای آبجوشو به یادگار نگه داشتم. حتی قطر توی استادیوم فقط آبجوی 0% میفروخت و اونو هم به یادگار نگه داشتم که به نوشته 0%. من دیدم لیوانمو پر نکرده، بهش گفتم میتونی پر کنی؟ بعد طرف گفتش که نه ببین اینا گفتن به ما گفتن تا 40 فقط بعد بریزیم برای اونایی که الکل نداره بیارای. آره الکل نداره تا 50. چندن حالا؟ 7.5 یورو. آب گرفتم ولی به من تا 50 سی سی دادن. تو چقدر دادی برای آبت؟ 3.5 یورو. خب ما هم که 5.5 یورو دادیم برای قهوه ها، نه هر کدوم 5. به جاش 3.5 دادی. اینم باید بگیم 2 یورو هم 2 یورو هم اضافه میگیرن برای هر لیوان. اوه همین دیگه 2 یورو هم اضافه برای لیوان داریم میدیم هر دفعه دیگه. خب ولی این یه بار رو باید میگرفتیم واقعا، خداییش این یادگار المپیکه. بریم وارد این قسمت هم قسمتیه که لباسا و کلاها رو میفروشن با قیمت خون باباشون. حالا این کلاه 30 یوروه دیگه. تیشرتاش نگاه کنین 50 یورو داره، 35 یورو، 30 یورویی داره. و حالا بریم که از اینجا رد شیم و بریم داخل استادیوم. خب حالا بریم به سوی بازی. est en mode pour l'équipe de France. Ah mais la Marseillaise, faites la Marseillaise. Passez par ici, on va faire ensemble. والیبال ساحلی فرانسه واقعا خوب نیست، ولی ما به خاطر اینکه نمک فرانسه رو خوردیم اومدیم اینجا و با اینکه خیلی تو پاچه کرد ولی ما طرفداری فرانسه رو میکنیم و سخت هم میبازیم. حسین نظر راجع به این باخت سخت چیه؟ گفتیم یه بازی فرانسه رو داریم میبینیم چقدر خوب، ولی
ساعت دیروز تو همچین آفتابی بودم، وای ولی دیگه بازی دیگه ارزشو داره دیگه. ولی امروز 6 درجه از دیروز گرمتره. شما برید همین الان یه کلاه بخرید، یه کلاه 30 یورویی. On de la place. پوینت آخره. And that'll get it done. Germany will take the match. 21-15, 21-17, 2-0. Allez, faites bouger les drapeaux. Bien sûr, dans le ببینین چی گذاشتن اینجا. بالاخره میتونیم خنک بشیم. نگاه الان دما رسیده به 30 درجه ولی قراره که خیلی گرمتر هم بشه هرچی روز میره جلو. کلمون داغ کرده بود وسط بازی. چطوره؟ حال داد بهت؟ زندگی به زندگی برگشتم. واقعا چند دقیقه وقت داریم؟ تو بازی بعد شروع نشده 20 دقیقه. وای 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 چه حس خوبی بود. باش انگار پیر شده. چه لذتی داره بعد از این همه شکنجه زیر آفتاب خیلی حال میده. من گفتم این ورزشکارای بدبخت خودشون چجوری دارن زیر این آفتاب بازی میکنن. تازه ورزشکار بعدیه هی داره گرمتر و گرمتر میشه. آره 30 درجه سانتیگراده و داره میرسه به 36. آره چند ساعت دیگه ولی میرسه 36. الان والیبال ساحلی بین مصر و ایتالیا است. ایتالیا با بیکینی، مصر با حجاب. Italia set number 2. آقا گوشی دیگه زده تمپریچر آلارم داد خاموش شد. داغ کرد گوشی انقدر هوا گرمه دیگه. الان با فقط این دوربینه رو داریم که اینم به زودی ما ممکنه اعتراض داریم، کولر نیاز داریم. اینم به زودی ممکنه از دست بدیم. این دوربینم ارور بده. نظر چیه؟ بس نوجوان مردمه گرم است. بعد چیلنگو گرفتن رو اینا فقط رو اون و رو این ورسته اصلا به ما اشهاب شده. آره دیگه میدونه بره بیرون نمی‌تونه. Cortani gets up and throws down for point number 1. Argentina Cortani. About be ready. We have a very special surprise for you, but you have to put your phones away. Argentina Cortani. 2 endroits et là je vais y aller après, c'est le parc des champions, c'est juste là. Ah ok. Il y a le parc des champions qui est ici, il n'y a que France qui a Villette. Mais il n'y a pas besoin de ticket. Pas besoin de ticket. Et t'as tous les athlètes effectivement avec les médailles et c'est là où ils C'est là où ils vont après. Et la fait mal, ça switch. Ça switch avec ah non, trop longue. Approche de Traim Mabry, c'est le mec. Arbitre de Nice, que l'on sait. اینی که الان میخوام نشونتون بدم بچگی‌های نیکاس. ببینید شماره تلفن گذاشتن رو کلاهش که اگه رفت گم شد شیطونی کرد بتونن زنگ بزنن. آره اون موقع موبایل نبود تو بچه بودی. پس گرفته نمیشدی. Allez, c'est arrivé. Non, let's go. امتیاز آخر. And that'll get it done. Italy will take. On peut encore les applaudir. Bravissima. Ça va être au Brésil, Cuba chez les garçons. Ça va être du très. خب بچه‌ها بازی زنونه هم تموم شد. دوباره اومدیم نشستیم تو چمنا روبروی برج ایفل. این مصری‌ها رو نمیدونم خود فدراسیونشون مجبور کرده حجاب بپوشن یا انتخاب خودشون بوده
ولی هرچی هست واقعا دمشون گرم تو این گرما با اون لباسا داشتن بازی میکردن، خیلی همت داشتن خود بازیکن‌ها. که الان دلیلی که میدونی خیسم رفتم اونجا دوش حمام گرفتم. نظر شما چی بود؟ من بازی خیلی خوب بازی کردم، با اینکه ایتالیا خوب یکی از امیدهای مداله، ولی خب یه مقداری حتی چالنجشون کردن ایتالیایی‌ها رو، ولی خب فکر می‌کردم بازی خیلی راحت‌تری باشه واسه ایتالیا. ولی بازم همچین گفتی دمشون گرم، چون واقعا خیلی هوا گرمه و با اون شرایط لباسای چسبون فیلینگش رو 40 درجه سانتیگراد قطعا خیلی گرم. حالا اگرم که فدراسیونشون مجبورشون کرده حجاب بذارن، واقعا متاسفم و دیگه یعنی خاک بر سرشون اگر که فدراسیون مجبورشون کرده، ولی اگه انتخاب خودشون بوده باز دمشون گرم. در هر صورت دم ورزشکارا گرم. دم ایتالیایی هم گرم که خیلی خوب مایه‌ای پوشیده بودن و خوب چیزایی شده بودن. واقعا ولنتینا دمش گرم، بازیکن زمین بود. آره واقعا اون پارتنرش خیلی اون تیم من به وهاب قول دادم اگه پسر خوبی باشه ولنتینا رو براش میگیرم، میرم خواستگاری ولنتینو. ولنتینا. رسیدیم به بازی آخر. توی سشن ما برزیل و کوبا داره بازی میکنه. آقا مثل اینکه این بازی از همش هیجان انگیزتره، چون دارن پا به پایم میرن بالا. بقیه بازی ها همه اختلاف خیلی زیاد یه طرفه بود. بالاخره یه بازی حساس. آره این یکی بازی دیگه نیکا فولد کرد از گرما نیومد و من و وهاب اومدیم. Monster blocked. الان دما رسیده به 33 درجه، آفتاب محض و همینجوری رو به بالا داره میره بالا دما. نیکا هم به میادین برگشت برای دیدن ست دوم. امتیاز آخره. یه تلاش دیگه برای امتیاز آخر و بازم برزیل. برزیلته. آبودان برزیلته. Entree off the block and out again. خب بریم ببینیم بالاخره کوبا میبره یا بازم برزیل امتیاز میگیره. نظرت درباره این یکی بازی چی بود؟ فوق‌العاده بود، یعنی بالاخره یه بازی که توی سرویس پرشی دیدیم و آبشار دیدیم و مثلا دو بازی اول که دیدیم اصلا خیلی ملو، خیلی با تیمایی بودن که خیلی شانس قهرمانی نداشتن. آره و فراتر از انتظار واقعا خیلی خفن بود. خیلی خب دیگه بازی‌ها تموم شد. والیبال ساحلی و داریم میریم سمت مترو که بریم برای ناهار. اسکارگو بزنیم. به به بریم حلزون بزنیم. آقا اینجا نگاه کنیم، اومدن تخته گذاشتن که توریستا بیان اینجا یادگاری بنویسن.
like me. You know that I could choose somebody. Yeah. You know that I could choose somebody. Yeah. So I like you. مترو رو نگاه کنید چقدر شلوغه، داره میترکه دیگه. ایستگاه بعد خمینی مسافرینی که قصد ادامه مسیر به سمت ایستگاه صدیقیه و یا فرهنگ سرا رو دارند در این ایستگاه از قطار پیاده شد و با توجه به تابلوهای راهنما وارد خط 2 شود. اینا هم رستورانی که اومدیم برای حلزون خوری. مرسی. اینجا غذاخوری خیلی خاصیه، میشوننت کنار بقیه، همه میزا رو پر میکنن. خب برای نهار اومدیم یه رستوران فرانسوی خیلی معروف محلی که کلا منوش فرانسویه و یه دوست جدیدمون که از همراه‌های پیجمون بوده و اینجا با هم آشنا شدیم. خودت معرفی کن لطفاً. متین هستم، خیلی خوشبختم که دوستان رو دیدم از نزدیک و امیدوارم بیشتر ببینم. و حالا میخوایم اسکارگو بزنیم که حلزون معروفه، خیلی معروف فرانسویه. آره دیگه، یعنی حلزون فرانسوی که میگیم دیگه اصلش اینجاست و اینجا بهترین جای پاریسه برای خوردن اسکارگو. آره این همین خوردم. الان میخوایم از توی این لاک حلزون یه حلزون رو با چنگال میکشیم بیرون اینجوری. چطوره؟ عالیه. وای اصلا از بهشت اومده این غذا. این سوسی که توشه خیلی خوشمزه‌اش میکنه. پیشنهاد میکنم امتحان کنین، فوق‌العاده غذای محبوب توی فرانسه و همچنین توی آمریکا، همه رستوران‌های فرانسوی. خب سنگریامون هم گرفتیم، بریم به سلامتی و سلامتی شما. حالا متین جان 8 ساله توی لیون فرانسه زندگی میکنه و قراره به زودی برای قهرمانی شطرنج کل فرانسه شرکت بکنه و کلا هم توی لیون چندین بار قهرمان شده. خلاصه یکی از دوستانیه که باعث افتخاره. نظر من باید همه شطرنج یاد بگیرن، چون شطرنج برای زندگی خوبه. واقعا عالیه. شما تو زندگی وقتی میخواین تصمیم بگیرید چند تا واریانت مختلف دارید، باید همه رو عواقبش رو در نظر بگیرید. ببین مثلا اگه این انتخاب بکنم چی میشه، اگه این انتخاب بکنم عواقبش چیه، به کجا میرسه و از همونجا میتونیم تصمیممون رو قطعی بکنیم یا بریم داخلش یا نریم داخل. خب متین جون من می‌خواستم یه سوال ازت بپرسم. کلا زندگی تو فرانسه راضی هستی تو این 8 سال یا نه؟ فرانسه کشور خیلی خوبیه، فقط باید زبان فرانسه مسلط باشی تا بتونی خوب زندگی بکنی، بتونی بری سر کار، بتونی درآمد داشته باشی. بعد کمترین حقوق یک کارگر ساده تو فرانسه باید چقدر باشه در ساعت؟ یه حقوق اسمیک داریم بهش میگن اسمیک، در واقع 1300 یورو هستش ماهانه. چیزی که میرسه به دست. دیگه کمترین حقوقیه که کسی که استخدام شده باشه میتونه داشته باشه. حالا افرادی مثلا که در واقع اتو-انترپرنور دارن، یعنی فریلنسر هستن و اونا دیگه درآمدشون دست خیلی بالاتر. نه پایین بالا داره دیگه، دست خودشونه، بس اون کاری که دارن. بعد اون وقت اوریج مثلا اجاره خونه یکی دو خوابه چقدره توی مثلا؟ من بستگی داره به شهرهای فرانسه. خب همین لیونو مثلا بگی اوریج بگو میانگین بین از 600 یورو هست به بالا دیگه. از 600 یورو برای یه خوابه 500 یورو استودیو هست، 500 یورو 400 یورو برای بیشتر دانشجوها. بعد از این دیگه میره به بالاتر، مثلا یه خوابه میشه باز بیشتر و همینطوری رو به بالا. من حالا مثلا میانگین حقوق مهندسی چقدره اگه میدونی؟ در واقع اونم بین 2000 از 2000 به بالا، 1800 2000 به بالا. بستگی داره که چه کار بکنید. چند سال باشه، چند سال سابقه داشته باشه، چند سابقه داشته باشه، چه پستی داشته باشه. بعد برای تشکیل زندگی و بچه دار شدن و اینا چه جوریه؟ یعنی مثلا بازم هزینه‌های مثلا مدارس و اینا رایگانه مثل خیلی از شهرهای دیگه اروپا؟ یک کشور سوسیالیستیه دیگه، اساس سوسیال خیلی قویه. یعنی شما اگر در واقع یه جای کار بکنید و سیستم سوسیالتون برقرار باشه،
نه برای درمان پولی میدید نه برای این چیز دیگه پولی نه قرار نیست بدید. واقعا اون سیستم سوسیال کشور همه رو ساپورت میکنه. خب دوستان ما از بچه‌ها دیگه جدا شدیم، یه چند ساعتی بریم همه تو هتلامون استراحت کنیم فقط. یعنی الان اینکه دمای هوا روی 39 آره یعنی بگو 40 درجه. آره دیگه تقریبا 40 درجه و این فکر کنم بدترین یعنی سخت‌ترین هواییه که توی چند سال اخیر من تجربه کردم. حالا دیگه یه موج گرما اومده رو پاریس. آره این دقیقاً این 3 روز گرمترین 3 روز سال پاریسه. بیچاره و بازیکن‌ها. آره واقعا ورزشکارا. استراحتمون رو کردیم زدیم بیرون ساعت 8:30 ولی همچنان هوا روشنه و فوق‌العاده گرمه. هنوز گرمه. حدود 36 درجه فیلینگ هوا. هر چی صبر کردیم دیدیم این دمای نمیاد پایین دیگه، دوباره زدیم بیرون یه مترو گرفتیم اومدیم اینجا که یکی از مراکز گردهمایی طرفدارای المپیک طرفدارای کشورهای مختلف که حالا میریم ببینیم چه خبره. هر کشوری یه غرفه داره برای خودش، مثل اینکه این مال مکزیکشه. پاویلیون مکزیکشه بکنم چون دم راه انقدر شلوغه. این که خیلی شلوغ بود. ما گفتیم حالا تا روشنه بریم بقیه این ساختمونای کشورهای مختلف رو فیلم بگیریم بهتون نشون بدیم که چه جای باحالیه اینجا. بعد حالا میریم یه چند تاش انتخاب میکنیم میبینیم. ولی مکزیک رو حتما باید ببینیم چون من خودم عاشق مکزیکم و دوست دارم اگه قرار انتخاب کنیم مکزیکش حتما ببینم. آره بعدم ورودیش هم مجانی بود. آره از پاریس بعید بود. خب این طرف ساختمون کلمبیا رو میبینیم. واو ببین ورود به کلمبیا چه سختی داره. کاسا کلمبیا یعنی خانه کلمبیا. اینم حالا باشه واسه بعد بریم ببینیم اونورتر چی داره. اینجا نوشته کاسا برزیل که مال برزیله. اومدیم داخل غرفه برزیل، مثل اینکه قراره یه دونه کنسرت شروع بشه. چرا با تم چینیه؟ شاید هم این تایوانش باشه. اشتباه زدیم دیدیم و همه از این لنترنای چینی گذاشتن فهمیدیم که تایوانیم. الان همین رو برمیگردیم میریم سمت برزیل. همه دارن خودشونو باد میزنن. دقت داریم کلن هوا هنوز گرمه. میسون اسلواکی. این یکی به جای کاسا نوشته میسون. چقدر جالبه. خیلی غذاهای همون کشور رو هم داشته باشه تو غرفه. آره خیلی فاز باحالیه اینجا. بیا حالشو ببریم بچه‌ها، حالشو ببریم. کاسا د برزیلش بسته است. اینا هم بنده خدا تبلشون آوردن نگاه جلوی کاسا د برزیل بزنن. احتمالا به خاطر اینه که بیشتر برنامه‌اش بیرونه و چون گرم بوده موج گرم اومده بسته. آره گفتیم احتمالا چون برنامه‌اش ظهر تا شبه امروز دیگه کلا باز نکرده چون خیلی ظل آفتاب برنامه‌اش. حالا جالبه پیش بینی هوای هفته دیگر رو نگاه کنی 10 درجه از این هفته خنک‌تره. یعنی قشنگ ما زدیم تو خال. گرمترین روز کل سال پاریس و اینجا بودیم. ایران بنده خدا برزیلی اومدن جلو در بسته. ببینید درش کامل بسته تو غرفه برزیلیته. ما دیگه رفتیم تو صف کلمبیا.
بچه شما الان این ولاگی که میبینین اولین ولاگیه که از اروپا میذاریم. تا چند ماه دیگه ویدیوهای اروپا پخش میشه، ولی خود ما دیگه هفته دیگه برمیگردیم آمریکا و 3 هفته بعدش میریم کلمبیا. سابسکرایب کنید که اون کشور زیبای کلمبیا رو از دست ندیم. آره ولی با تأخیر زیاد پخش میشه متاسفانه، انقدر که دیگه ویدیوها زیاده و ویدیوها از سفرمون عقبه. ولی اینی که الان میبینید این خیلی تازه است. بچه‌ها با یه خانم خیلی باهوش آشنا شدیم از الجزایر که 5 تا زبون بلده. باش اسپانیایی تمرین کردیم، فرانسوی که کامل بلده، انگلیسی 50 سال پاریس زندگی میکنه، توی یونسکو کار میکرده. What's your favorite food in خورش بدمجون And what? زرش پلو. زرش پلو. She has many Persian friends. کلی دوستای ایرانی داره، کلی عاشق غذاهای ایرانیه. چطوری؟ خوبی؟ خوبم. She's one of the most intelligent people I've met while traveling. And she could tell we were speaking Farsi immediately. Like she just caught it. Like after 2 minutes, she came and said, "Chetori, chekar mikoni?" It's very nice seeing you. So nice to meet you. It's such a pleasure. Me too. Thank you. آره حالا ما قراره اتفاقا به کشور الجزایر هم سفر کنیم توی کریسمس زمان تعطیلات و کلی دیگه از ایشون یاد گرفتیم. بالاخره وارد غرفه کلمبیا شدیم. داره حالا نمیدونم من قرار موسیقی شروع بشه ولی هنوز نشد. خانم این داره میگه فرداست. نه مثل که خبری نیست اینجا، کلی هم تو صف وایسادیم، قرار بود موسیقی زنده باشه ولی خبری نبود. حالا میریم سمت یه غرفه دیگه. Hey, Brazil! Hola, ¿qué tal? Bueno. Obrigado. Thank you. اومدیم اسلواکی، حالا داریم مراحل ورود رو طی می‌کنیم. بالاخره وارد اسلواکی شدیم. ببینیم اینجا چه خبره. یه دیجی گذاشتن با یه صحفه که تبلیغ جاذبه‌های اسلواکیه. براتیسلاواسکی. آقا اونجا وهاب رو میبینیم که نشسته با رفیقش داره خوشوبش میکنه. الان پاشد با نیکا سلام کنه. بالاخره دوباره به هم رسیدیم. چطوری؟ سلام. آقا بالاخره دوباره به هم رسیدیم. سلام. آقا شما اوکی با ویدیو؟ اوکی هستی یا نیستی؟ اوکی. و اسم چیه؟ حسین هستم، خیلی خوشبختم. کلا تو این جاها که میای میتونی بشینی بازیای المپیک اون کشور رو ببینی. مثلا میای اسلواکی، بازیایی که اسلواکی تو شرکت داره رو میتونی ببینی. اونجا که کلمبیا که ما رفتیم بهمون گفتن فردا بازی فوتبال بین کلمبیا و کانادا و قراره که خیلی باحال باشه. حالا ما احتمالاً نمیریم برای اون بازی ولی کلا این غرفه ها اینجوریه دیگه، طرفدارای اون کشور میرن که بازیای اون کشور رو ببینن. بچه نگاه کنید توی این غرفه اسلواکی همه چی رو به واحد پول دوکات میفروشن. بعد دوکات چیه؟ میتونی توضیح بدی دوکات چیه؟ واحد خیلی قدیمی قرون وسطای اسلواکیه که اینجا به حالت سمبولیک میگن که برید اول اکسچنج بکنید
به پول دوکات که حالا جالبش اینه که یه دوکات رو 4 یورو حساب میکنن. اوه خلاصه بعد بهت این توکناشو میدن، بعد میای اینجا بعد باش پرداخت میکنی. ببینید قضیه اینه که باید بیای اینجا کارت بکشی یا کش فرانسوی یا یورو بدی و از اون سکه های قدیمی اسلواکی بهت بدن که بتونی توی رستوران خرج کنی. Des amis vont venir un peu plus tard. Est-ce que c'est possible de voir juste Ducat? Parce qu'ils n'ont pas compris از le این jeu. کارتا میده. So this is Ducat. این دوکاته؟ آره. یه دوکات. But I thought they're giving the golden coins or something. Thank you, my lord. اوکی. من فکر کردم اینا حداقل میان یه سکه های طلایی قدیمی میدن که مثلا حس و حال قدیم به دست بده، حس و حال قرون وسطا به دست بده، ولی یه چیز کاغذی کارتونی میدن. مقواییه. آره خلاصه دیگه ببخشید. این خانم داره میگه من کلی نوروز رو دست گرفتم. آقا اینجا مثل اینکه کلا همشون بستن و ما یه مقدار دیر اومدیم، هرچی هم گفتیم بابا خب گرم بود تا الان، ولی دیگه بستن همه رو. الان داریم میریم یه فعالیتی پیدا کنیم. اینجا برنامه است. قهرمان طلای اسلوونیا Słowiańskie kisze, słowiańskiego olimpijskiego komiteja Prikaja, olimpijska prwakinja, Andrzej! Mislim da se je splačalo ustrajati, kajti یه جودوکار معروف به اسم کلاریس رو برده. الان که هوا خوب شده همه ریختن بیرون، حالا همه غرفه و همه چی رو بستن. اینجا الان محله مونتمارتر هست توی شمال پاریس. یه دونه کاباره اینجاست به اسم مولین روژ که یه نمایش خیلی اگزاتیک طوره که تک دیگه توی فرانسه. خیلی هم میرن اونجا و بعدش کل این محله مونتمارتر یکی از قسمت‌های خیلی زنده پاریسه که همه میان اینجا راه میرن، میشینن غذا میخورن، باد میاد نمیذاره صدای من درست برسه. بعد دیگه ما میریم یه قدمی میزنیم الان. الان واقعا 11:59 داریم میرسیم به نیمه شبی در پاریس. الان نیمه شبی در پاریس در خدمت شما هستیم. داریم میریم سمت یه جای شلوغ ولی اینجا خلوته، ولی خیلی حس فیلمه میدنایت این پاریس رو داره. جالب، همون ترکی داره اینجا. اینطور که بوش میاد این خیابون استریپ کلاب هم زیاد داره. خیلی مغازه مدلی هم زیاد. آره. با چشم کار میکنه دیگه اونو. این هم کلاب اوسولیوانس که دقیقاً بغل مولین روژه که بهتون گفتیم و این فکر کنم معروف ترین کلاب پاریس باشه، پر انرژی ترین کلابه.
اگه اهل پارتی کردن هستید حتما به اینجا هم سر بزنین اومدین پاریس. حالا بریم ببینیم داخلش چه خبره. انگار تازه شهر شلوغ شده. نگاه کن چقدر ماشین. Vagabani, blonde freccate, brunette tunate, tutto passa flash che sono la facoltate, tutto tipo di milionario. Vagabani, che hanno comprato il primo piano, ripresenta di cercare autolari in bulla, anche storiche, capire gloria come poi, per Simone Cassa, io voglio uscire da te, e la onda la usulina che the windigo she got a key, bring a keys, that's mine, right here, the windigo she's all be the fly. The body got it to make you look mean. Body got it to make you get. I say you idea. Hey, from the sashimi. And that's a smile to be, but I'm gonna ask you to be there on a disco. I'm a suggestura. I wanna gene in fact way and sa apples. خیلی خوشحالم سوار این مترو شدیم نه قبلیه. روز آخرمون در پاریس که امروز روز تولد حسینم هست. الان اومدیم یه باغ پشت برج ایفل به اسم توکادرو که یکی دیگه از محل گردهمایی بیننده‌های المپیکه و اکران‌های عمومی و بعدش هم کلا امروز برنامه‌های المپیک و تولد بازی داریم. بریم برای روز آخرمون در پاریس در کنار شما عزیزان. بزنه. علامت المپیک رو زدن روی برج ایفل. اینجا قسمت فن فسته که ساعت 4 باز میکنه و ما خیت شدیم نمیتونیم وارد بشیم، اما از همینجا میبینیم که چقدر قشنگ این علامت المپیک رو گذاشتن روی برج ایفل. بالا هم مثل که دوربین وصل کردن که وقتی که برنده های مدال میان اینجا صحبت میکنن، البته طبقه پایینش صحبت میکنن، بتونه فیلم برداری کنن. آها. توی راهمون به سمت نوتردام و میدنایت پاریس بودیم که یه دونه فنفست دیگه هم پیدا کردیم. کشف شد. بازی تماشا میکنن. او نشستن دارن قایق سواری نگاه میکنن.
فکر کنم چون فرانسه داره رقابت میکنه در اینو نشون میدن، وگرنه معمولا قایق سواری اونقدی محبوبیت نداره بین بیننده ها. البته که الان هم اینجا میبینین که جمعیت خیلی زیاد نیست که اونم بی ربط به گرما و دمای هوا و اینا نیست که امروز هوا از دیروز یه مقدار بهتره، اونجوری کشنده نیست ولی همچنان هوا گرمه امروز هم. اومدیم قسمت لاتین کوارتر شهر پاریس که کلی رستوران و غرفه و کافی شاپ های مختلف داره و یه جای خیلی قشنگ و رویایی رمانتیکه برای دیت و این چیزا. آره این قسمت از شهر جزء فضای خیلی زنده پاریسه. البته امروز هوا گرمه و الان ما ظهر اومدیم. عصر اینا وقتی بیای اینجا خیلی شلوغ‌تره، هوا هم بهتر باشه، ولی ما به برنامه‌مون فقط میخورد که الان بیایم، خلاصه واسه همین یه ذره خلوت‌تر از اون چیزیه که انتظار داریم. ضمن این میدونی که الان توشیم اسمش هست کنترس کخبه و کلا توی این محله لاتین کوارتر یه سری از جاذبه‌های معروف مثل کلیسایی که پله‌های معروف میدنایت این پاریس روش هست و همچنین پانتئون اینجا قرار داره تو این محله و شمالش که بری میرسی به کلیسای نوتردام که میفته توی محله دیگه ولی دقیقاً شمال این محله قرار داره. خاطر همین جزء جاهاییه که هر کی بیاد پاریس حتما میاد سر میزنه. خب حالا میخوایم بریم اینجا یا بستنی ژلاتوشو بگیریم یا ماکارونشو، ببینیم چی داره. چه جالب ساختمونش. مال انتیک درست کرده. وای من. بستنی‌ها رو ببین. خب چیزم داره، ماکارون هم داره. اینم از بستنی ما که لایه لایه‌ای گذاشت از کلی فلیور مختلف، مزه‌های مختلف با یه ماکارون پسته روش که 50 یورو شد. نه 740. غذاخوری بالیه. خوراک اینه که بیای غذای سر راه بگیری و بزنی، خیلی باحاله. چقدر غذاخوری های هیجان انگیز داره تو این خیابون. واو، آدم گشنه باشه بیاد اینجا از این سالادا بزنه. حالا رسیدیم به کلیسای سین اتین دو مون که پله هاشو از اون ور میریم ببینیم، جاییه که یکی از قسمت‌های نمادین شهر به خاطر فیلم میدنایت این پاریس. این پله هایی که الان روش نشستیم اصلا اسمش شده پله های میدنایت این پاریس و دلیلش هم اینه که توی فیلمش اون شخصیت اصلی میدنایت این پاریس میاد میشینه تو این پله ها منتظر که اون ماشینی که میبردش تو گذشته میاد از جلوش رد میشه و سوارش میشه و میره توی گذشته و یه جایی هم هست که دیگه به جای ماشین سوار کالسکه اسب میشه و حتی میره توی زمان گذشته تر که درست بغلش ساختمان معروف پانتئونه. و حالا در اصلی این کلیسایی که این پله ها روش بود. اینم ساختمون پانتئونه تو همین محله که اسمش شبیه یه آثار تاریخی خیلی خفن تو روم. پانتئون یه ساختمون 2000 ساله است تو روم که اومدن اسمش گذاشتن روی ساختمون نچندان تاریخی، ولی اینم بالاخره ویژگی جالبی داره به خاطر اینکه سال 1850 که ساخته شده به عنوان یکی از اولین آثار نئوکلاسیک شناخته میشه، یعنی سبک کلاسیک فرانسوی و مثلا مدرن سازی کرده باشن که توی خیلی جای پاریس میبینیم. این یکی از مثالای اولیشه ساختمان پانتئون.
ما همینجوری داشتیم میرفتیم یهو یه گروه پلیس اومدن کنار ما تشویق سود هورا چی میگن؟ نگو اینا رو دیده بودم فکر کردم ما واقعا برنده شدیم. گفتن چی برنده شدین؟ خیلی ها یهو رد میشن فکر می‌کنن این مدالا واقعیه، بعد ما هم هر سری میگیم تو ورزش فوتبال تک نفره که بدونن الکیه. اینم کلیسای نوتردام در حال بازسازی. 3 ماه دیگه میگن باز میشه و میشه داخلش رفت، ولی فکر نمی‌کنم 3 ماه دیگه کامل بشه. نگاه خیلی کار داره هنوز. دسامبر یعنی 4-5 ماه دیگه باز میشه. آره این کلیسا احتمالاً در جریان هستین که چند سال پیش بد جوری سوخت و الان از اون موقع دیگه دارن همینجوری بازسازیش میکنن و دیگه چند ماه دیگه اگه بیاین اینجا میتونین تقریبا عین اولش رو ببینین. یعنی واقعا تو 5 ماه این کامل میشه؟ بعید میدونم. والا بهش نمیخوره ولی دیگه تاریخ اعلام کردن. جالب سری قبلی که ما اومدیم اینجا کمتر از این چیز بود، جره ثقیل و خرت و پرت دورش میدیدی با اون که 3 سال پیش بود. اینم چشم انداز این طرف نوتردام که از آتش سوزی جون سالم به در برده بود و همچنان می شده منظرش رو دید تو کل این سالا. چقدر شلوغ پلوغه این قسمت از شهر، آدم دلش نمیاد ول کنه بره. حالا با این اتوبوس میریم سمت مقصد بعدی. 21 direction Porte de Saint-Ouen. آقا دوباره اومدیم دفتر گوگل، این دفعه وهابم اومد و نیکا. تونا پوکی. به به من عاشق اینا. این دفعه غذاش با اون دفعه فرق داره. این ماهیه خیلی خفنه، ماهیه با سس اناره. واو. فقط نمیدونم چرا سبزه. انارش سبز بوده. این دفعه قسمت گریلش استیک داره. استیک اردک نیستش. متینم بالاخره به جمعمون پیوست. برو سریع غذا رو بردار تا جمع نکن. براش بج گوگل گرفتم، بج مهمان. اینم غذای ما. ما یه رو مونده بود به غذا رو جمع کنم، رسیدیم فقط من غذا جمع. آره دیگه هول شدیم که یهو نکنه جمع کنن زیاد برداشتیم. حالا قراره چند تا معده قرض بگیریم برای این غذا. لامصب آفیسش هم خیلی غذاش خوبه، آدم دلش نمیاد همه رو بر نداره. این سالادم فوق العاده خوشمزه بود. من یه بشکه سالاد برداشتم فقط. من عاشق سالادم. ببینیم متین جون برامون یه گیفت خوشگل گرفتن. چقدر خوشگله. یه کادوی قشنگه که روش هم به فرانسوی نوشته خالق لبخند. درسته؟ خیلی زیباست. ببینیم لبخند و لبخندها خالق لبخند میشه سوغیر. چه جالب، مثل سرور خودمون. آره. خب این چیه؟ زیر موسیه. زیر موسی. چقدر نازه. تمام آثار تاریخی پاریس. این چه خوشگله. خیلی باله. پشتش هم پشتش. آره. چیزه آهن رباه؟ نه مال زیر موسه دیگه. آها زیر موس. چه باحال. تپید و سوقی. تپید و سوقی. تپی یعنی فرش، سوقی هم یعنی موش. آها سوقی یعنی موش بالاخره یا خنده؟ موس که نه، سوقی یعنی خنده، لبخند. آها. سوقی
یعنی موش. یه غیر جابجا کنی موش میشه خنده میشه بعضی موش. موقع جابجا. اونم مال همین چیزای پاریس. این یه روز زودتر میرسید دیگه ما اون دیروز شکر گرما جان. نمیپذیریم پخیدیم. چقدر آره خوشگله. واقعا. ست ویسات هم کردی دست درد چقدر این دیروز به دردمون میخوره. امروز هم به درد میخوره البته ولی دیروز زندگیمون رو نجات میده. از این بعد تو آره بفهم تو کشورهایی که هستیم فعلا هوا داغه با این موج گرمی که اومده دیگه این بیشترین ولی دیروز استفاده گرمترین روز بوده. دیروز گرمترین روز تاریخ پاریس بود. لبخند ما که به لبمون اومد با این زیبا دستتون در نکنه خیلی خوشگله. تولدت مبارک. مرسی. متشکرم. کشورهای دنیا رو بگردید. همچنین. منم تو سفر بعدی باهاتون باشم. حتما مرسی. انشالله. ما دوباره برگشتیم به باغ لاویلت که همه این غرفه های جهانی توشه. دیشب که اومدیم زود تموم شد واسه همین امروز باید می اومدیم چون به نظر ما یکی از خاص‌ترین جاهای المپیک اینجاست که یه جورایی مثل مینی ورلد اکسپو میمونه که هر کشوری غرفه خودشو داره و حتی مثلا لیست ورزشکاراشو گذاشته و بعضیاشون حتی یه قسمت کوچیکی از اون غرفه‌شون رو پرستی سالم مثلا به یه رستورانی که غذای اون کشور رو بهت ارائه میده یا مثلا نوشیدنی‌هاشو حتی و ما دیشب 2-3 تاشو رفتیم. حالا الان می‌خوایم بریم مکزیکو ببینیم که با یه آهنگ خیلی معروف سالوامه شروع میکنه که واسه سوپاوای مکزیکیه. بریم و مکزیکو ببینیم. بریم. هیجان داری؟ آره عاشق مکزیک. حالا خوردنی‌های مکزیکیه. هم صنایع دستیشون هم لباسا هم یه سری خوردنی‌های از مکزیک آوردن اینجا میفروشن. ببین این حالت خیلی بیخوده ولی صنایع کار دستی قشنگ. تاهین داره اصل مکزیک. آره تاهین نداشته باشه یعنی واقعا مکزیکی نیستن. سمپل هم گذاشته. پسکالیتو. بچه همونطور که نیکا گفت ما مکزیکو خیلی دوست داریم و تا حالا 12 بار بهش سفر کردیم که 4 بارش فقط بعد از ساختن کانال یوتیوبمون بود. واسه همین 4 تا از ولاگای مکزیکمون رو از سفرهای قبلی تو کانالمون هست که پیشنهاد میکنم ببینید. خیلی ولاگای باحالیه. پنجشنبه زیبای مکزیک. اینجا قسمت نوشیدنی آگاوشه. آگاوه هم که همون کاکتوس توریه که ازش تکیلا میگیرن. تکیلا دارن اینجا. Hola. اینجا مارگاریتا میده. Hola. Muy bien. اینجا هم کرونا میفروشن، آبجوی اصل مکزیکی. Hola. امروز بالاخره کاسا برزیل فعاله و بازه و خود برزیل هم یه بازی فوتبالی داره انگار. اومدیم به برزیلته. هلو. های. آقا برزیل و اسپانیا چه زمان خوبی رسیدیم. فوتبال زنانه. گل ناموفق. اسپانیا نزدیک بود گل بزنه. بریم ببینیم داخل این قسمتش چه خبره. اوه سیداد د ساو پائولو، شهر ساو پائولو.
اینور دارن یک فنزون دیگه ای هستش که بازی الان اسپانیا و برزیل نشون میده و همزمان هم هر موقع برزیل توی رشته دیگه ای داره بازی انجام میده مثل ژیمناستیک میاد گوشش اسپلیت میکنه مانیتور و بخش میرم نشون میده. حالا این قسمت رو بریم ببینیم ولی اونور تازه با ملت دارن راحت والیبال و بسکتبال هم بازی میکنن، یعنی یه قسمت درست کردن برای همینجوری برای جمعیت که بخوام برن بازی کنن. چه خوب. اینجا شمار مدالای برزیل هم گذاشته، تا حالا طلا نگرفته، یه نقره داره و 3 تا برنز تا الان. این پله های معروف ریو فاولا بهش میگن، محله های غیر رسمی برزیل. اوه چه باحال، اینجا هم داره پخش میکنه. خیلی باحاله برزیلش. بار مینا هم اینجاست، بریم مینا رو حمایت کنیم یه چیزی ازش بخریم. چه باحاله، ماشین گلکسا دمپایی میفروشن. دمپایی چیه؟ دمپایی ها اصلا معروفه برای برزیل، یعنی از برزیل انگار اومده. آره دمپایی لا انگشتی از برزیل اومده؟ این سبکی که برزیلیا دارن. اینا هم دارن بازی ها رو به طور زنده تماشا میکنن، ولی بازی من دوست دارم این قسمت ماجرا باشم، دوست ندارم بازی بقیه رو نگاه کنم، دوست دارم خودم برم اون وسط ماجرا بازی کنم. خب اینا که دارن بازی بقیه رو نگاه میکنن که حتی خود المپیک هم نیستن چی؟ خب اینا دیگه احتمالاً دوست دختره همینن که دارن بازی میکنن مجبورن. این همه خوابیدن. آره. عاشق تایوانم. اینو دکتر وهاب نوشته. تازه اینم میذاریم اینجا. اینجا رو میتونین از چنل پرشین اکسپلوررز ببینید. اینم مثلا آرمان یوتیوب. ما دوباره اومدیم این پویلیون تایوان و قرار موسیقی زنده شروع بشه. اسم بندش هست سامشنگ هنگه، همسایت بوده تو تایوان. این دوستمون چند ماه 11 ماه تایوان زندگی کرد. 7 ماه تایوان. اقامت تایوان گرفتم سال 2020 زمان کووید که قرار سیتیزن بشی. یه تنها راهی بود که میشد به تایوان سفر کرد دوران کرونا اقامت گرفتم، ولی واقعا یکی از بهترین تصمیم‌ها بود. خیلی زمان خوبی رو داشتم اونجا و هرچی از تایوان می‌بینم نوستالژیکه واسه من. بعید میدونم این برات نوستالژیک باشه. اصلا اگه میدونستم از این آهنگو پخش می‌کنه اصلا نمی‌رفتم. آقا خوشحاله. دیروز که ما نبودیم اینا رفتن یه کنسرت خیلی خوب توی همین قسمت تایوان دیدن. دقیقاً دیروز که اومدیم فوق‌العاده بود. یه دقیقاً اجرای سنتی تایوانی بود. فوق‌العاده بود. نمیدونم واقعا امروز چه فکر کنم برنامه نداشتن امروز که هم چیزایی رو آوردن. اینجا هم قسمت سربستانشه که روی یه دونه تئاتر قدیمی ساختنش. حالا میریم ببینیم چه خبره.
این دختره لباس سروی پوشیده بچه. چه باحال کفششو دیدی؟ چه گوگلیه؟ داره. ولی با جو شلواری نمیپذیره؟ نمیدونم. چقدر قشنگ و شیک و زیباست. خیلی باحاله. کفش اینم جالبه. اینجا دارن والیبال زنا رو تماشا میکنن که صربستان داره با آمریکا میبازه. اینجا صربستانه. صربستان این شکلیه. وقتی رفتی تو صربستان رفتی؟ همین شکلیه صربستان؟ دقیقاً. فقط یه ذره بزرگتره. یه ذره بزرگتره. قشنگ بوی علوفه صربستانی میاد. قشنگ خواستن حس و حال دهات‌های صربستان رو به دست بدن با رنگ و بو و همه چی. آفریقای جنوبی و نوشته خوش آمدید بینونیو و اخایا احتمالاً یعنی خوش آمدید به زبان آفریقای جنوبی. فشن شوی آفریقای جنوبی. ولی باید اینا رو خداییش تن آدم میذاشتن، خیلی باحال‌تر میشد. آره. آدم می آوردن اینا رو بپوشه. اینجا مو میبافن فکر کنم. نگاه موهای اینو. آهنی که برج ایفل رو ساختن به خاطر اینکه به عنوان مثلا سوغاتی ورزشکارا از پاریس باشه، وسط مدال رو از این آهنی که برج ایفل ساختن استفاده کرد. چقدر جیب داره این لباسش. الان این خانم داره تمرین رقص آفریقای جنوبی میده. خیلی خوبه. جالبش اینه که هر کی هم هر جا دلش میخواد انجام بده. Vamos, Verola. Se pegou uma mula, se pegou uma da mina. Não sei quem sabe que te me subi. A mim tem a babola, se vai pegar no mocinho. بریم دیگه پاویلیون بعدی. برگشتیم تایوان دیگه، از اون موسیقی گوشخراش خبری نیست.
موسیقی هم اینجا دارن زنده اجرا میکنن ها. بابلتی میده. به به. Thank you. بابلتیه. به به بالاخره یه چیز مجانی بالاخره گیر اون. خنک هم هست. آره. بریم ببینیم مغولستان چه خبره. رسیدیم به مغولستان. مونگولیا. اینجا هم غذاهای مغولستانی داره. خیلی هیجان انگیز به نظر میاد. اینجا تیراندازی یاد میده با تیر کمون. بعد خانومه رو ببین، خانم مغوله چقدر خوشگله لباسه. How are you? English? Yes, yeah. Okay, where you come from? Iran originally, but we live in California. California. وهاب داره خاطره مغولستان رفتن خودشو به اینا میگه. Mountain and the Filchip همون. Beautiful. What was this called? Altai Mountain. مرز روسیه، چین و مغولستانه که بهش میگن کوههای فرندشیپ یا دوستی، به خاطر اینکه بین سه مرزه، ولی فوق‌العاده زیباست. طبیعت فوق‌العاده‌ای داره و یه سری قبایل اشایری هم اونجا زندگی میکنن که میتونی بری پیششون بمونی و زندگیشون رو تجربه کنی و آخ چقدر خوب. ان شاء الله ما بریم. ببین این کانادای قشنگ ما رو سر کار گذاشته. از دیروز همینجوری داریم دنبال ورودی کانادا میگردیم. تابلوهاش هم دنبال میکنی نمیتونی پیداش کنی. حالا بریم ببینیم ارزشش داشت یا نه. این دیوونه شده. دیوونه شده زده به سیم آخر. اینجا هم خانه هندشه که یه دونه کنسرت داره توش و الان که ما اومدیم گفتش دیگه بلیتاش تموم شده و ما رو راه نداد متاسفانه. اومدیم توی یه
قسمت دیگه به اسم دکاتلون پلیگراند. اینجا هم اکران عمومی یه سری بازی‌ها رو داره که الان شناه. آره خیلی کنش بانمکی کنای فرانسویه. ببینیم کی میبره. برگشتیم یه سر این کاسا مکزیکو ببینیم خبری هست یا نه. خونه مکزیک یه کارنا آسادا میاد. آره ولی موسیقی زندهش دیگه تموم شده. تاکو ماکو احتمالا دارن میفروشن اینجا که بوش میاد. دارن بازی میبینن. خب آقا ما ساعت 10:15 رسیدیم اینجا و گفتیم بریم فنفست رو ببینیم که بعد دیدیم دوباره راهمون نمیدن و همه دارن از همین لا فیلم میگیرن. بقیه هم همین کار دارن میکنن. همه وایسادن تو صف که از این لا بتونن ایفل رو ببینن و دیگه یه فیلم قشنگ بگیرن. ما همچنان در تکاپو برای پیدا کردن یه ویو خوب از برج ایفل در حال قدم زنی در خیابونای پاریس. ببین اینجا تو این کافه ملت نشستن یه ویوی نسبتا خوب از پاریس و میگم ایفل و علامت المپیکش دارن. حالا اینجا بالاخره یه منظره خوب از برج ایفل داریم. یک کیک گرفتیم برای حسین و شم. این کیکش شم و پش هم گرفتیم. میخوایم اینجا یه سیگاری هم پیدا کنیم ازش فندک بگیریم و جشن تولدش رو اینجا بگیریم برای برج ایفل. من گفته بودم تنها چیزی که برای تولد امسالم برام مهمه اینه که خب اولا که در کنار نیکا باشم و همچنین الان که دوست خوبمون وهابم پیشمونه و دومی که دوست داشتم زیر برج ایفل و آبجو به دست باشم یا آبجو زیر برج ایفل بزنم، به خاطر اینکه اولا که 4 سال پیش قرار بود المپیک توکیو ژاپن باشیم که کنسل شد، 4 سال به تأخیر افتاد و 6 سال پیش هم همچین روزی دقیقاً زیر برج ایفل تولدمو جشن گرفتم و این یادآور اونم هست و خلاصه جای همگی خالی. سلامتی همتون. براش موسیقی زنده هم ترتیب دادیم، ایشون اومده اینجا داره برامون موسیقی زنده میزنه. متولدمون 34 ساله شد. حسین نیفته اصلا. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Merci beaucoup. Hey, let's go. Anniversaire. Voilà. از اینا که
تولدت مبارک. مرسی. به به خیلی زیباست. تولدت مبارک. الان داستان اینه که ما هر دوتامون گوشیامون خاموش شده، داریم سعی میکنیم بریم هتل و انقدر که بدون گوشی هی سعی کردیم از آدما آدرس بگیریم کدوم مترو بریم، هی متروها رو نرفتیم. آخرین مترویی که باید سوار میشدیم بریم هتل تموم شد، حالا باید بریم اتوبوس بگیریم. خلاصه داستان شده الان برگشتن اون به هتل و الان اینجا پیاده شدیم یهو دیدیم چه جای قشنگی، ولی حتی گوشی نداریم سرچ کنیم ببینیم این چیه که بتونیم به شما بگیم که این ستونا و این مجسمه ها داستانشون چی هست. ولی خوشم میاد بقیه هم همینجوری بیدارن، ملت همینجوری خواب ندارن.